خلاصه نقی بعد از دیدن داشتزبی دوباره برمیگرده پیش ابوالمقراض خان شلشالی و میگه سلام حاجی، یک سوالی برای من همین الان پیش اومد. این سلساری رو که پشت فامیلی تو هستش چی هستش؟ ببین نقی، این انسان از شلشال آفریده شده، یعنی گله خشک. پس شلشال یعنی گله خشک، یاد بگیر. خب نقی جان، شلشال رو ولش کن، گله خشکو. یک خبر خوب برات دارم نقی، خبر خوب. اگر هنوز در شدت هستی و در پی این هستی، در شدت یعنی در پی این که داماد ما باشی، باید بهت بگم که طبق احصاء امتیازات، یعنی شمارش امتیازات، احصاء یعنی شمارش امتیاز، احصاء یعنی شمارش، داری حد نصاب رو کسب میکنی. حد نصاب یعنی حد معینی از چیزی، حد نصاب یعنی حد بهره برداری، حد لازم، حد اقل برای بهره بردن. تو داری حد نصاب رو کسب میکنی. نصاب با شاد نوشته میشه، چرا که تو به اقصی نقاط کشور رفتی. اقصی یعنی دور، اقصی نقاط یعنی دورترین نقاط رفتی و امصار و شهرهای زیادی رو طی کردی. امصار جمع مصر هست به معنی شهر. این امصار زیادی رو دیدی، ما به شهرها میگیم امصار جمع مصر. خب من میخوام از این به بعد دیگه از این لحظه لهجه تلفظات شاد خودم رو عوض کنم. دیگه من میخوام عین آقای حاج ابوالمقراض صحبت کنم، یعنی صحبت کنم. خب خیلی خوب. شلشال یعنی چی؟ گل خشک. من اینجوری میگم که شما وقتی یادتون میاد منتظری گفت شلشال یعنی در مورد شاد داره صحبت میکنه، یه مقدار شوت میزنه، حتی سوت با سینه. بله. خیلی خوب. شلشال یعنی گل خشک شده. خیلی خوب. گفت ما از سلسال آفریده شدیم. بله. خب بعدش میره سراغش میگه تو اگر در صدد هستی، در پی دختر من هستی. اصلا در صدد بودن یعنی در پی چیزی بودن، مایل به انجام کاری بودن. درسته؟ خیلی خوب. در صدد پس یعنی در پی. دقیقا. درسته؟ بله. خیلی خوب. خب بهت بگم که طبق احصاء امتیازات یعنی به دست آوردن، آمار گرفتن. درسته؟ آفرین. شمارش آمار گرفتن امتیازات. مرسی. احصاء. خب یه کتاب داریم به نام احصاء العلوم از فارابی. باری کلا. خیلی خوب. احصاء شمردن، آمار گرفتن. احصاء العلوم هم یعنی مال فارابیه. خیلی خوب. تو میگه حد نصاب رو به دست آورد، یعنی به اندازه کافی رسیدن، به یه درجه کافی رسیدن. بله. به حد معینی رسیدن. درسته. ببین نصاب، من یه توضیح مختصر راجبش بدم. نصاب به معنی نصیب و بهره هم هست. آها، یعنی هم ریشن دیگه در اصل. ببین وقتی میگن یک کلاس باید به حد نصاب برسه، یعنی به اندازه معینی باید برسه. خب به چه اندازه معینی؟ به حد بهره، بهره دهی، بهره وری. یعنی اگه با 2 نفر یک کلاس تشکیل بده برای معلم نمیصرفه. دقیقاً. درسته؟ بله. پس باید کلاس به حد نصاب، حد بهره برداری برسه. یه معنی دیگه هم که گفتی حد معین از چیزیه. دقیقاً. مرسی. حد به درد بخور. درسته؟ آره. خودمونیش میشه به درد بخور. مرسی، متوجه شدم. بعد بهش میگه آقا من خیلی تو رو آزمایش کردم، فرستادم اقصی نقاط، یعنی نقاط مختلف و دور. بله. اقصی یعنی دور. خب درسته؟ بله. ما یادته توی داستان استاد خار مغیلان خب غایت القصوا داشتیم؟ آره، یعنی نهایت شعر و ادب. خیلی خوب. این غایت القصوا، قصوا با اقصا هم ریشن. مرسی. غایت یعنی نهایت، قصوا یعنی دور، یعنی نهایت غیر قابل تصور، انقدر که دوره. آها. درسته؟ خب اقصا هم یعنی دور. خیلی خوب. یعنی نقاط دور. بله. خب قصوا دورتر. مرسی. خیلی خوب. یک کلمه دیگه در این صفحه ما داریم. گفت ما تو رو فرستادیم رفتی امصار مختلف رو دیدی. امصار جمع مصر، یعنی شهرها. بله. درسته؟ خیلی واژه جدیدیه. البته خب بچه‌ها که تو کتاب خوندن اینو بلدن، ولی هیچ وقت ما در فارسی این مصر رو به عنوان مثلا شهر استفاده نمی‌کردیم. یاد می‌گیریم از این به بعد که نقی رفته امصار مختلف، یعنی شهرهای مختلف. مصر جمع مصر.